مهدی عربشاهی تحلیلگر سیاسی از واشنگتن دی سی، خیلی خوش آمدید آقای عربشاهی. به نظر شما این هشدار آقای جنتی در ارتباط با عوارض و مفهوم فاصله گرفتن مردم از حکومت چه معنایی داره؟ واقعیت این استش که آقای جنتی اساساً در موقعیت یا جایگاهی نیست که بخواد در این مورد صحبت کنه، به این دلیل که خود ایشون به نظر من یکی از نمادها و چهره های بارز اون شکاف و فاصله بسیار عمیق دولت ملت در ایران هست. آقای احمد جنتی الان 95 سال سن دارن و اگه بخوایم درک بکنیم 95 سال یعنی چی، یعنی باید بدونیم که ایشون در سال 1305 زمانی که رضا شاه حکومت خودش رو آغاز کرد متولد شدن، سال 1320 وقتی که ایران توسط متفقین اشغال شد و حکومت محمد رضا شاه شروع شد ایشون 15 سال سن داشتن، زمان انقلاب در واقع 52 ساله و زمانی که آقای خامنه‌ای به رهبری رسیدن 63 سال سن داشتن. یعنی میخوام بگم که در واقع ببینید که سن ایشان چقدر بالاست و 40 سال 41 سال هست که در مناسبی مثل همین شورای هماهنگ تبلیغات اسلامی حضور دارن. در تمام این سالها در واقع میشه گفت که ایشون مورد نظر و منتخب واقعی مردم در هیچ یک از جایگاه ها نبوده و اساسا نهادهایی که در رأسشون قرار داره نهادهایی هستش که بیشترین شکاف و فاصله رو بین مردم و حکومت ایجاد کرده. صحبتایی هم که ایشون میگه وقتی نگاه میکنه مشخص هست که منظور از مردم اساسا اون تعبیری نیست که عموم جامعه از مردم داره. مردم از نظر اینها اون قشری هستن که در تظاهرات ها، راهپیمایی ها و در صحنه های حمایت از جمهوری اسلامی حضور پیدا میکنن و سایر بخش های جامعه رو اساسا در دایره اون مردم به شمار نمیارن. البته ایشون اشاره کردن اگر این فاصله اتفاق بیفته بسیار بد خواهد بود. در ادامه رئیس جدید شورای هماهنگ تبلیغات اسلامی هم از لزوم اقدام مشترک نهادها برای مقابله با جنگ رسانه‌ای و تبلیغاتی دشمن شده. دلیل این تاکید چیه؟ بله خب واقعیت هستش که اساسا کارکرد نهادهایی مثل شورای هماهنگ تبلیغات اسلامی همین هستش که اینا به وجود اومدن به دلیل ماهیت ایدئولوژیک حکومت، یعنی حکومتی که بنا و سرشتش این نیست که جامعه رو اداره کنه به سبک متعارف، منافع مردم رو تامین کنه، بلکه اینها حامی و مروج یک ایدئولوژی خاص هستند و در واقع منافع قشر خاصی از جامعه رو میخوان تامین بکنن. چنین حاکمیتی طبیعتاً مدام باید خودش رو در مقابل یک دشمن فرضی ببینه. اگر دشمنی وجود داشته باشه که بر اون تاکید کنن، اگر نه در واقع نقش دشمن فرضی رو پررنگ کنن. اگر ناکارآمدی هست، اگر نارضایتی هست، همه اینها رو ارجاع بدن به دشمنان حکومت و در واقع بر این اساس هم الان فضای مجازی رو بر این اساس هم در واقع شرایط جامعه رو اینطور می‌بینن که دشمنان تبلیغاتی می‌کنن و نارضایتی‌ها رو در جامعه ایجاد می‌کنن و ما باید هماهنگ بشیم در مقابل این تبلیغات بایستیم، می‌خوایم که به ریشه اصلی مسائل بپردازن و روی همین موضوع در واقع میشه گفتش که احتمالاً بودجه‌های بیشتری تحت عنوان بودجه‌های فرهنگی قرار است که صرف بکنن، برنامه‌هایی رو هم بریزن با این هدف که با اون دشمنان فرضی در واقع مقابله بشه و ریشه اصلی رضایتی مردم رو نادیده بگیرن. خب جمهوری اسلامی که پلتفرم‌های تبلیغاتی و رسانه‌ای همیشه در اختیارش بوده، فکر می‌کنید دلیل خاصی داره که الان تاکید بر اینکه گفتن بعد دغدغه و هم و غم ارکان نظام و مسئولان الان مبارزه تبلیغاتی با دشمن باشه، فکر می‌کنید دلیل خاصی داره الان به لحاظ زمانی؟ بله طبیعی هستش که الان در واقع شرایطی هستش که به هر حال این نارضایتی ها هر چند وقت یه بار از یک نقطه کشور به صورت عینی بروز و ظهور پیدا میکنه، در شکل اعتراضات مردمی، در شکل تظاهرات و اقدامات مردمی و ما میبینیم که مثلا در اصفهان، در خوزستان، در جاهای مختلف و این احساس خطر باعث شده که اونها در واقع تصور کنن که باید رون جنبه های تبلیغاتی رو تقویت بکنن تا بتونن جلوی مسئله رو بگیرن، در حالی که تاکید میکنم ریشه مسئله در واقع جای دیگری هستش. بسیاری تشکر میکنم، همراه بودیم با مهدی عربشاهی تحلیلگر سیاسی از واشنگتن دی سی.